گل کلم رو میشه هم به صورت خام مصرف کرد و هم پخته. توی این ویدیو بیاین با هم دیگه یه خورش کاری فوق‌العاده لذیذ و رنگین با گل کلم درست بکنیم. این غذا نه تنها از لحاظ طعم و رنگ هیچ کم و کسری نداره، بلکه چون توش از هیچ ماده‌ای که منبع حیوانی داشته باشه استفاده نکردیم و به خاطر همین این غذا یه گزینه بسیار عالیه برای گیاهخواران و ویگن ها. من فریبا رجبی هستم. به آشپزخونه من خوش اومدید. گل کلم داره به یکی از پرطرفدارترین سبزیجات توی دنیا تبدیل میشه به خاطر اینکه خواص غذایی خیلی بالایی داره. این گل‌های سفید خوشمزه به خاطر داشتن ویتامین C خیلی بالا برای تقویت سیستم ایمنی بسیار مفید هستند و ضد بیماری‌های قلب و سرطان هم هستند. گل کلم قند نداره، چربی نداره و فیبر بسیار بالایی داره و به خاطر همین بسیار کم کالری هستش. یعنی هر 100 گرمش فقط 25 کالری داره. خب بریم تا مواد اولیه خورش کاریمون رو آماده بکنیم. توی اولین مرحله من ادویه هام رو مخلوط میکنم. توی این خورش من پودر ماسالا دارم، اما از اونجایی که هیچ وقت پودر ماسالا رو به شکل آماده خریداری نمی کنم، خودم مواد اولیه پودر ماسالا رو داخل آسیاب به شکل پودر در میارم و اون رو مصرف میکنم، چون عطر و طعم بسیار بهتر و با کیفیت تری به خورش من میده. به این شکل هستش که من حدوداً 1.5 قاشق چایخوری زیره دارم، نصف قاشق چایخوری رازیانه دارم و حدود 2 قاشق چایخوری هم تخم گیشنیز دارم و حدوداً تقریبا نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه دارم، 3 تا دونه هل سفید و چند تا دونه میخک دارم و در آخر پودر زردچوبه و دارچین دارم. این دارچینم رو همش رو استفاده نمی کنم، فقط یک کمش رو برمیدارم. من الان تمام این موادم با هم دیگه مخلوط می کنم و بعد اینو توی آسیابش می کنم. این هاونگی که میبینی، این هاونگ زمانی که من میخواستم ازدواج بکنم مامانم توی جهازم برای من گذاشته. یکی از بهترین دوستای منه برای اینکه من همیشه از این استفاده میکنم. ولی امروز برای اینکه کارمون سریعتر انجام بشه من از آسیاب برقیم استفاده میکنم. ولی اگر از این هاونگا اگر توی خونه دارین حتما ازشون استفاده بکنین و خیلی راحت و خوب کارتون رو انجام میده. ادویه‌مو رو فیلتر کردم. شاید یه کوچولو بیشتر باشه ولی ایرادی نداره. اون موقعی که میخوام توی خورشتم بریزم اندازش رو تنظیم میکنم و اینم زردچوبه‌مه که باهاش مخلوط. ادویه خورشت کاری من آماده است. حدود 5 حبه سیر دارم برای این غذا و تقریبا 1 قاشق تا 1.5 قاشق غذاخوری هم زنجبیل تازه دارم. زنجبیل تازه رو میتونین با یه دونه قاشق کوچیک پوستش رو بگیرین. و بعد سیرم با هم دیگه توی هم آسیاب کوچیک پورش میکنم. زنجبیل و سیرم رو به شکل پوره در آوردم و اون رو آماده میذارم برای
پیازم رو خورد کردم، گوجه هام رو نصف کردم، سیر و زنجبیلم رو به صورت پوره در آوردم و این که ادویه‌ام رو آسیاب کردم. الان بریم که با هم دیگه این خورش رو آماده کنیم. خب دوستان خوبم، من این خورشم رو اول با پخت برنجم شروع میکنم. برنجم رو به همون حالت دمی خودمون که توی کشور خودمون درست میکنیم. من برنج رو شستم، تو آب سرد ریختم و بهش نمک و روغنم رو اضافه میکنم و این رو به همون حالت سنتی خودمون دمش میکنم. اگر دوست داریم غذاتون 100% هندی باشه، از برنج باسماتی هم میتونید استفاده بکنید. من از روغن نارگیلم استفاده کردم چون دوست دارم که طعم نارگیل رو توی غذام داشته باشم. من حدوداً 4 پیمونه برنج برداشتم و خورشتم رو تقریبا برای 6 تا 8 نفر مهمون دارم آماده میکنم. من از روغن نارگیل استفاده کردم. میدونم با قاشق غذایی روغن نارگیلم آب میکنم و همیشه پیاز توی غذاهام خیلی استفاده میکنم. علتش هم اینه که پیاز یک شیرینی خیلی طبیعی و خوبی رو به غذا میده. وقتی که پیازم کمی رنگ گرفت، حدوداً 3 تا 4 قاشق چایخوری از این ادویه‌ام رو بهش اضافه میکنم. این سر ادویه واقعاً دلخواه هست و اینکه ذائقه‌تون چجوریه. وقتی که ادویه هام کمی تفت دادم، حدود 30 ثانیه زنجبیل و تیر پوره شدن رو هم بهش اضافه میکنم. همه رو با هم دیگه حدوداً 2 دقیقه تفت میدم. خب وقتی که پیاز و سیر موادم همه با هم دیگه تفت خورد، نوبت گوجه هم رو بهش اضافه میکنم. واقعا که این خورش یک عطر و بوی خیلی خوبی داره. آرزو میکردم ای کاش همتون اینجا بودین و این عطر و بو رو حس میکردین. واقعا خوبه. من 2 تا شاخه مخیلی که از توی درخت برگه‌بویی توی حیاطمون چیدم استفاده میکنم برای خورشتم و برگه‌بوها رو بهش اضافه میکنم برای عطرش. در مرحله آخرم گل کلمم رو بهش اضافه میکنم. گل کلم دیگه تفت دادن نمیخواد. من همین که با موادم مخلوط شد، شیر نارگیلم رو بهش اضافه میکنم. بهش کمی عسل میزنم. عسل رو میزنم برای اینکه طعم غذامون بالانس بکنه. زیاد نمیزنم. حدود 1 قاشق غذاخوری بهش میزنم و در آخر هم خیلی کم به غذامون نمک میزنم. برای خورشتم رو میبندم و برای 10 دقیقه اجازه میدم که به حرارت ملایم خورشتم جا بیفته.